سلام، من روان کاشانی هستم و امروز قراره کنار هم یکی از ست‌های کوهاینور رو آنباکس کنیم که به کابینت کوهاینور معروفه. همونطور که ملاحظه میکنید این کابینت 11 طبقه داره که توی هر طبقه محصولات مجزایی جایگذاری شده که با هم توی طول ویدیو میبینیم و بهتون معرفی میکنم. درباره سایز کابینت باید خدمتتون عرض کنم که عمقش 510 میلیمتر هستش، ارتفاع 875 و عرضش 650. وزن کلی این کابینت با احتساب محصولاتی که داخلش هست 90 کیلوگرمه. ولی اگر محصولات ازش خارج بکنیم خود کابینت به تنهایی 30 کیلوگرم وزن داره. حالا لطفاً بیاین جلو با هم دیگه بریم تا هر طبقه رو با هم دیگه بررسی کنیم. همونطور که ملاحظه می‌کنید در طبقه اول 144 تا گچ پاستل نرم سری 8520 قرار داره. طبقه دوم 72 تا گچ پاستل نرم سری 8580، 24 تا گچ پاستل روغنی سری 8320، 48 تا گچ پاستل خیلی نرم سری 8550. طبقه سوم از طبقه‌های مورد علاقه منه. 72 تا گچ پاستل هارد، 12 تا گچ پاستل نرم رنگ‌های روشن، 4 طیف زغال، 4 طیف زغال سفید، 4 تا پاک‌کن فوق سخت، 5 تا مداد گرافیت خیلی باریک بدون چوب، 1 عدد پاک‌کن خمیری، 1 عدد سنباده، 9 عدد پاستل سپیا، 3 عدد مداد گرافیت بدون چوب، 1 عدد تراش پلاستیکی محفظه‌دار، 9 گچ و سپیای سری های 45 71 73 77 78 65 و 73. طبقه چهارم 2 تا محو کن هست. 6 تا مداد گرافیت بدون چوب سری 89 15، 72 تا مداد رنگی آب رنگی، 24 تا مداد گرافیت سری 15 23 و 24 تا مداد گرافیتی سری 190. 6 عدد مداد تراش سری 9095. طبقه پنجم 72 تا مداد رنگی پلیکالر سری 3820، 24 تا مداد جادویی سری 3407، 6 تا پاستل سپیا، 4 عدد اتود تمام فلزی با تراش سری، 2 ست 12 تایی مغز گرافیت اتود، 1 دونم پاک‌کن خمیری. طبقه ششم 48 تا مداد پاستلی، 24 تا مداد رنگی سرنگ و 26 عدد مداد رنگی جامبوی اومگا. توی طبقه هفتم 48 تا مداد آبرنگی بدون چوب سری 88 70، 26 تا مداد رنگی بدون چوب سری 87 50، 19 تا پاستل سپیا، مداد گرافیت، گچ سپیا سری 88 20 و 88 15، 6 تا استیک گرافیت مکعبی، 6 تا مغز طراحی سری 43 55، 4 تا استیک زغالی مکعبی سری 86 83، 3 تا زغال طبیعی طراحی، 2 تا مداد گرافیت سری 1920، 2 تا مداد گرافیت بدون چوب، 2 عدد محو کن، 2 عدد پاک‌کن خمیری، 1 عدد مداد تراش، 3 عدد مداد گرافیت مثلثی، 3 عدد مداد طراحی سری 1538، 1 عدد بلندر و 5 عدد مداد گرافیت باریک سری 1820. در طبقه هشتم 16 عدد گچ پاستل سری 8520، 1 عدد مداد گرافیت خیلی باریک بدون چوب، 9 عدد گچ و سپیا، 10 عدد پاستل سپیا، 5 عدد مداد گرافیت بدون چوب، 1 عدد پاک‌کن خمیری، 26 عدد مغز رنگی و گرافیت آب رنگی، 26 عدد مغز رنگی و گرافیت پلیکالر، 1 عدد قلمو، 6 عدد اتود تمام فلزی، 2 عدد سنباده دستی چوبی و در طبقه نهم 48 عدد مداد شمعی آبرنگی، 3 عدد تراش، 5 عدد قلمو، 2 عدد مداد گرافیت باریک و 24 عدد گچ پاستل، 2 عدد محو کن، 3 عدد پاک‌کن فوق سخت، 2 عدد پاک‌کن خمیری، 1 عدد پاک‌کن که سری 6891، 1 عدد گچگیر تمام فلزی، 1 عدد اتود تمام فلزی.
طبقه دهم همونطور که ملاحظه میکنید طبقه خانه بندی شده است که میتونید سایر محصولات رو داخل این 48 خونه قرار بدین. توی طبقه 11 2 تا پد طراحی اسکچ سری 9920، 2 تا پد پاستلی سری 9920 و 2 تا پد طراحی سری 9920 قرار داره.